خب من الان هدفم اینه که فقط پوستم آبرسانی بشه و چین و چروک یا خطوط رو پوستم ندارم و میخوام فقط یک آبرسان داشته باشم که بتونم از پوستم محافظت کنم. بعد از استفاده از میسترال واتر، ژل و تونر، شما میتونید از سرم استفاده کنید. سرم آبرسان که ما در شرکت لیاتیم داریم، سرم هیالورونیک اسید داریم که میتونید ازش استفاده کنید. 20 میل حجمشه و 1000 برابر حجم خودش میتونه آبو به سطح پوست شما برسونه. این سرم میره رو بافت‌های آلاستین شما کار میکنه، در قسمت پایین پوست شما و در قسمتی که زنجیره هست بین کلاژن و آلاستین، این زنجیره رو متصل میکنه تا بتونه اون انعطاف پوستتون یا آلاستیته پوستتون رو تأمین کنه که پوست شما افتادگی ایجاد نشه و یه پوست منعطف و شادابی داشته باشید. پس سرم هیالورونیک اسید میتونه بعد از تونر استفاده بشه. بلافاصله بعد از تونر میتونید این سرم رو استفاده کنید و نیم ساعت صبر کنید و در بعد نیم ساعت شما از کرم آبرسان استفاده کنید تا بتونه تاثیرگذاری این سرم رو پوست شما بیشتر کنه. این کرم آبرسان پوست خشک و چرب هست که باز شما میتونید از این کرم استفاده کنید. بستگی به پوستتون داره. یه آبرسان بسیار قوی و یک مرطوب کننده خوب. این محصول هم آبرسان هم مرطوب کننده. پس میتونید این کرم رو بعد از سرم استفاده کنید تا یک آبرسانی عمقی و سطحی روی پوستتون ایجاد کنید. در ادامه بهتون میگم که محصولی که بخواید تخصصی صبح و شب استفاده کنید چیه. حتما با من همراه باشید.